أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه صدق الله العلي العظيم. حضور جناب آقای کاراموکو ژان ماری تراوره وزیر محترم امور خارجه جمهوری بورکینافاسو برای ادای احترام به پیکر پاک و مطهر قائد شهید امت اسلامی. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم صدق الله العلي العظيم. جمهوری اسلامی ایران با نهایت احترام و قدردانی از حضور ارزشمند هیئت‌های عالی رتبه کشورهای مختلف در این آیین با شکوه و وداع با پیکر رهبر شهید صمیمانه سپاسگزاری می‌کند. رهبر شهید
تجسم ایمان استقامت و مسئولیت پذیری بود. شخصیتی که عمر خویش را در مسیر خدمت، دفاع از آرمانهای خود و همراهی با مردم سپری کرد. او با صلابت در میدانهای دشوار ایستاد و در فراز و نشیب روزگار از باورهای خویش دست نکشید. نام او با ایثار، فداکاری و پایداری گره خورد و یادش در ذهن و دل بسیاری از مردم ماندگار شد. او نه تنها یک رهبر، بلکه نماد امید، ایستادگی و وفاداری به آرمانهایی بود که برای آنها زندگی کرد. در روزگار سخت آرامش بخش دلهای نگران بود و در لحظه های سرنوشت ساز با عزمی راسخ و نگاهی آینده نگر راهی را برگزید که آن را وظیفه خود می‌دانست. از همین رو فقدان او تنها از دست دادن یک شخصیت برجسته نیست. حضور جناب آقای میخائیل قاولاشویلی، رئیس جمهور محترم جمهوری گرجستان، برای ادای احترام به پیکر رهبر شهید انقلاب اسلامی ایران. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. صدق الله العلي العظيم. بی‌تردید حضور گسترده هیئت‌های عالی‌رتبه خارجی در این مراسم تاریخی برگ زرین دیگری در روابط دوستانه جمهوری اسلامی ایران با کشورهای مختلف جهان به شمار می‌آید و نشان داد که ارزش‌های انسانی، احترام به شخصیت‌های اثرگذار و تکریم خدمتگزاران ملت‌ها فراتر از مرزهای جغرافیایی و تفاوت‌های سیاسی مورد توجه جامعه جهانی قرار دارد.